تالیش اینترنشنال تیوی حرمتینا تماشا کن. هزو درود بشما. امون کار دیدم دنیا هار برای دکی جیدون بو هجو سلامت و سبارز بماندن. هشی روشنده مخصوص پروگرامı آن باخشده چما عزیزاغانق پروفسور هوشنگ امیراحمدیه. انوشت سیاسی تحلیلگر آمریکا ده ان بارزم مرتبه پروفسور این تلشه خلق فخرینه عثمانه گلی روشینه استوان. درود به شما جناب پروفسور امیراحمدی. به خشمن به تالیش اینترنشنال تیوی هشی روشنده مخصوص پروگرام. جناب پروفسور امیراحمدی سفته تیکای اشتا جیمون و فعالیتون که سخن بکن چکنه بکی به سیاسی فعالیتون مشغول بید. سلام، هوشنگ امیراحمدی هستم. من در سال 1326 در دهکده شیخ نشین بخش شاندرمن شهرستان تبالش کلم به دنیا اومدم. محله‌ای که درش به دنیا اومدم یک چند کیلومتر با دریا فاصله داره، در یه محبطه جنگلی بسیار زیباییه که من هنوزم در اونجا یه خونه دارم که در واقع همون خونه یک جایگاه خونه‌ایه که پدرم داشت و من اونجا رو یه خونه ساختم دوباره. من دوران دبستان خودم رو در همون محله در مدرسه‌ای که پدر بزرگ من ساخته بود درس خوندم تا کلاس 6 ابتدایی و از همون اول معلوم بود که دانشجوی باهوش و کوشایی بودم یا دانش آموز کوشایی. به هر حال بعد از دیپلم رفتم به بخش مجاور به نام ماسال و اونجا در دبیرستان مرحوم ماسالی به نام دبیرستان ماسالی از کلاس 7 تا 9 اونجا بودم و بعد از اونجا رفتم رشت مرکز استان گیلان و تا دیپلمم اونجا بودم و دیپلممو از دبیرستان رضاشاه کبیر گرفتم، اسمش بود. خب طبق معمول شاگرد خوبی بودم، درس خون و بعدش هم بعد از دیپلم تو چند تا دانشگاه برای کنکور شرکت کردم، تو جاهای مختلف به اصطلاح قبول شدم، دانشگاه تهران و جاهای دیگه، اما رفتم دانشگاه تبریز. دلیلش هم این بود که اونجا پزشکی قبول شده بودم و میخواستم اونجا پزشکی بخونم، ولی وقتی که رفتم دانشگاه و بعد به هر دلیلی، حالا من دیگه وارد جزئیات نمیشم،
از پزشکی خودم رو منتقل کردم به دانشکده کشاورزی. گفتم که نه، برای کشاورزی بخونم و اینا، و به هر حال مهندس به اصطلاح کشاورزی شدم. و بعد از اون دوره جالبی بود. به هر حال من در تبریز بودم اون موقع. خب تبریز جایی نبود که من در موردش اطلاع زیادی داشتم، زبانشون رو نمیدونستم، زبانم تالشی بود و فارسی. به هر حال ولی خوش گذشت، مشکلی خاصی پیش نیامد. خیلی هم جوان بودم. من وقتی وارد دانشگاه تبریز شدم دقیقاً 17 سالم بود، یعنی خیلی زودتر از بقیه وارد دانشگاه شده بودم. در 21 سالگی مهندس شده بودم. بعد از اونم رفتم سربازی، سپاه ترویج، و بعد از یه دوره آموزشی به خاطر نمرات خوبی که داشتم بازم در اون دوره آموزشی به من حق دادن که جایگاه خدمتم رو انتخاب کنم که من شهرستان لاهیجان رو در استان گیلان انتخاب کردم. شهرستان خیلی قشنگیه. یه 18 ماهی هم در لاهیجان زندگی کردم و در در اصطلاح اداره کشاورزی اونجا کار میکردم. ستفاندو بودم من، در واقع ستفاندوی سپاه ترویج بودم و سرپرست به اصطلاح سپاهیان ترویج منطقه هم بودم اون موقع. بعد از اون جریان کارم تموم شد و در سازمان گسترش و نوسازی صنایع ایران استخدام شدم که بزرگترین سازمان صنعتی کشور بود و در بخش کشاورزی چغندرکاری من وارد فعالیت شدم. در شرکتی به نام شرکت شهدساز داشت. بعد به هر حال من اولین کار من در این رابطه در کارخونه قند چالنچولان در نزدیکی های بروجرد بود، یعنی توی لرستان، مناطق لرستان، کوکیلی و بایرم، که مثلا لرستان مثل خرم آباد، علی گودرز، الشتر، نمیدونم اینجاها بودم. به هر حال بعد از 1 سال از اونجا من رفتم به کارخونه قند یاسوج تو کوکیلی و بایرحمد و مسئول چغندرکاری این کارخونه شدم. به تقریبا 4 سالم اونجا کار کردم که در این مدت خب کارهای زیادی در مناطق بختیاری، قشقایی، همین بویراحمدی و به اصطلاح مناطق عشایری کشور کردم. ممسنی این ورا. به هر حال دوره بسیار جالبی بود. خب خیلی جوان بودم، خیلی هم فعال بودم. به تشکر کردم. جناب امیر احمدی ایمیان باباتن کی çok نبکی تولشکو به آمریکا شن. این اشتا تحصیل دارس کوی باردن سخن بکن. بکنم سال 74 بود، در واقع 53 ما که در ایران حکومت شاه یه حزب درست کرده بود به نام رستاخیز و بعد اونایی که مدیرای به اصطلاح سازمان‌های دولتی بودن اینا رو مجبور میکردن که عضو حزب رستاخیز بشه. خب رئیس ساواک منطقه اومد به دیدار من و گفت که شما هنوزم عضو حزب نشدی، باید بشی، وگرنه نمیتونی مدیر این بخش کشاورزی باشی. منم یه مدتی وقت گرفتم که ببینم چه کار بکنم. تصمیم گرفتم که عضو حزب نشم و به تصمیم بعدیم این بود که از کشور خارج شم، برای تحصیل برم بیرون. در شروع برای یه مدتی
رفتم اروپا، یه 3-4 ماه اروپا موندم. زیاد خوشم نیامد، برگشتم و یه پذیرش دانشگاهی از امریکا گرفتم و اومدم امریکا. سال تقریبا حالا 75 یعنی 54 ماست. این در واقع حدود 3 سال و نیم 4 سال قبل از انقلاب ایرانه. به هر حال من خارج شدم و رفتم در دانشگاه دالاس یه فوق لیسانس مدیریت صنعتی گرفتم. بعدم از اونجا رفتم دانشگاه معروف کرنل که از چند تا دانشگاه عظیم امریکاست. اونجا یه پذیرش برای دکترا در برنامه‌ریزی و توسعه گرفتم و رفتم اونجا مشغول شدم به دوره به اصطلاح دکترای منو. یه 4 سالی هم اونجا بودم و در تمام این مدت هم دیگه ایران برنگشته بودم. برای اولین بار بعد از انقلاب، یه چند سالی بعد از انقلاب، به دعوت دانشگاه تهران اومدم ایران که یه کنفرانس بازسازی برای مناطق جنگی بود. بعدم در همین دوره بود که من 3 سال پشت سر هم اومدم ایران برای این کنفرانس و بعدش هم همزمان همون موقع که ایران بودم به مناطق جنگی میرفتم. اون موقع هنوز جنگ ادامه داشت برای کمک به بازسازی مناطق به مردم جنگ زده. بخشی از افتخارات منه. به هر حال دیگه این داستان. بعد از اونم وقتی که دکترام رو گرفتم سعی کردم برگردم ایران، ولی جمهوری اسلامی عملاً گفت که تحصیل کرده امریکایی نمیخواد، لزومی نداره من برگردم. خب به هر حال دیگه برنگشتم تو دانشگاه راتگرز، همین دانشگاهی که الان هم مشغول هستم در اون. یه کاری گرفتم به عنوان استادیار و یواش یواش مراحل ترقیمو در دانشگاه تا الان که استاد ممتاز هستم ادامه دادم و الان 42مین سال کار در این دانشگاه است. حالا انشالله به زودی بازنشسته بشم. خب در دوران دانشگاه هم کارهای زیادی کردم. در کارهای اداری دانشگاه، به اصطلاح کارهای تدریس، تحقیق، نوشتن و بیش از 27-28 کتاب و 200 خورده مقاله علمی تولید کردم که هستن روی وبسایت من. بخش عظیمی از اونها در این تارنامه شخصی من به نام www.amirahmadi.com وجود دارن. به هر حال بعد از یعنی دیگه این جریانی بود. حالا دیگه یواش یواش دیگه پام به ایران باز شده بود و رفت و آمد میکردم. تا این موقع من در سیاست ایران فعالیت خاصی نداشتم و به هر حال در کنار انقلاب موندم. ولی از همون اولش، من از همون سالهای اول زندگیم در همون محله خودمون تو شیخ نشین شاندرمن، مخصوصا بعد از سالهای حدود مثلا سنای 11-12 سال، یواش یواش تمایل پیدا کرده بودم به یک ایده یه ذره به اصطلاح عدالت طلبانه. خیلی طرفدار عدالت شده بودم. حقیقتش من از نزدیک میدیدم که هم خانواده خودم و هم بقیه خانای محل چگونه با این زارعین و این به اصطلاح رعیت ها رفتار میکردن و خیلی منو غمگین میکرد، دلم میسوزوند. سر این حتی با پدر مرحومم 1-2 مرتبه دعوام هم شد، یعنی حرف شد. ولی به هر حال من از اون موقع یک احساسی به من دست داد به نام احساس عدالت و طرفداری از اون که این با من هنوزم مونده و اون باعث شد که من یواش یواش
وارد فعالیت‌های سیاسی بشم، یعنی همین عدالت خواهی یواش یواش منو کشوند به فکرهایی که بچهای چپ تو ایران داشتن و طرفدار بعضی از اینا شدم، این گروه ها، ولی نه عضوشون، طرفدار بودم. ولی علتش هم همین رو عرض کردم، برای اینکه من اعتقاد به عدالت پیدا کرده بودم و خیلی دوست داشتم وارد یه فعالیت بشم که بتونم جامعه ایران را عادل تر کنم. من فکر کنم از اونجا شروع شد این چیز سیاسی من، حرکت سیاسی من، ورود من به سیاست. اما در کنار اون وقتی داشتم ایران می اومدم می رفتم و مخصوصا برای کمک به این جنگ زده ها به مناطق جنگ زده می رفتم توی خوزستان، در اونجا احساس کردم که این یک مشکل عظیمی داره بین ایران و امریکا شکل میگیره. خب من امریکا بودم، میمدم ایران و بعد با این سربازا و با این مردم منطقه صحبت میکردم. اون احساس که این رابطه بین ایران و امریکا یه رابطه سرطانیه و میتونه باعث دردسر کشور بشه، منو کشوند به مسیر به اصطلاح موازی سیاسی من و اونم مسیر رابطه ایران و امریکا بود. بسیار فعال شدم تو این رابطه، سازمان بزرگی درست کردم، خیلی از بزرگترین های امریکا رو آوردم در هیئت مدیره سازمان و سعی کردم این رابطه رو تا جایی ممکن حداقل، یا اگر عادی هم نتونستم بکنیم، حداقل تنش زدایی بکنیم درش. خب بعد در سال 2000 حتی خانم مدلن آلبرایت وزیر امور خارجه وقت امریکا رو هم آوردم از مردم ایران برای کودتای 28 مرداد عذرخواهی کرد از آقای جورج بوش. حتی مجوز احداث کنسولگری تو ایران رو گرفتم، آقای کلینتون رو هم چیز کردم، متقاعد کردم که از مردم ایران عذرخواهی کنه. خیلی کارهای زیادی کردیم، این مقدار تحریم رفع کردیم و اینا، ولی خب در مجموع متاسفانه اون هدف اصلی که رابطه عادی بین ایران و امریکا بود نتیجه نشد، برای اینکه تهران عملا مخالفت میکرد مرتب. به هر حال بنابراین من از دو مسیر وارد این سیاست شدم، یه مسیر همین عدالت خواهی و یه مقدار یک تفکر نزدیک به چپ، سوسیال دموکراسی من، و بعدم این مسیر رابطه ایران امریکا. و در کنار اینا یواش یواش در سالهای بعد وارد میدونهای دیگری شدم. مثلا من شروع کردم به نوشتن در مورد مسائل رابطه ایران امریکا. بزرگترین مثلا یک مهمترین کاری که اون موقع کردم خارج از رابطه یک سری مقاله بود در مورد جامعه مدنی که در سالهای 1300 و فکر کنم 73-4 در ایران به طور وسیع چاپ شدن و بعد این مقالات از اینا به نام درآمدی بر جامعه مدنی در ایران. بعد این مقالات تو ایران خیلی سر صدا کرد. به صحبت تشکر کردم. جناب امیر احمدی، شما فکر یا نظر Azerbaycan Respublikada jiyatoluşun haq tələbi hərəkət yəni əçavun liderun barədə çiçə؟ من باید اول اعتراف بکنم که من در سالهای اولم تا این شاید 15-20 سال گذشته، قبل از اون من زیاد توی به اصطلاح سیاست تالش شمالی نبودم. اصولا خب من مثلا ورود به سیاست هم گفتم از سالهای 1374 ایران در مشخصا در رابطه با جامعه مدنی و بعدم در 1392 با به اصطلاح کاندید شدن برای ریاست جمهوری، عملا اون موقع بود که اوج گرفت. در همون موقع ها بود که یواش یواش هرچی بیشتر با به اصطلاح
تالش سیاسی آشنا شدم. خب تالش فرهنگی، تالش محلی، تالش جغرافیایی و تالش مردمی رو خب همیشه اونجا بودم، خودم تالشم توی قلب من بود، ولی با تالش سیاسی آشنایی چندانی نداشتم ولی بعد یواش یواش وارد اون میدون شدم. من فکر کنم که اولین بار خب من در همون سالهای 1990 یا 91 یا 2 دقیقا یادم نیست، ولی درست همون موقعی که این جنبش تالش مغان شکل گرفت و شوروی سقوط کرد و بعد این جمهوری مختار تالش مغان شکل گرفت، از اون موقع دیگه یواش یواش هرچی بیشتر توجه به تالش رفت. بعد خب اون حادثه خیلی موجب خوشحالی من شده بود و خیلی امیدوار شده بودم، ولی خب متاسفانه من دیدم که طرف ایران این جمهوری اسلامی هیچ علاقه‌ای به اون جریان نداره و من حتی فکر میکنم کمک کرد، همکاری کرد با آذربایجان، یعنی با باکو، که این جنبش رو سرکوب کنه و اصولا دولت آقای هاشمی اون موقع دولت تندی بود، دولت مثل نسبت به جریان‌های به اصطلاح خودمختاری و نمیدونم جنبش‌های تجزیه طلبی و اینا تند برخورد میکرد، حالا یا ایران باشه یا خارج باشه، و این حرکت در خارج رو اینا عملاً یه تهدیدی برای خودشون هم میدیدن، برای اینکه فکر میکردن تالش شمالی حتما با تالش جنوبی یکی خواهد شد در یه جایی و این برای ایران هم خطرناکه، و از طرف دیگه هم نمیخواستن خودشون رو درگیر آذربایجان یعنی باکو و شوروی یعنی بعد اینا بکنن و مماشات میکردن. به هر حال من از اونجا شروع کردم، ولی خب متاسفانه اون حرکت شکست خورد، اما باید بگم که من هنوزم مثل همون زمان به رهبرای اون جنبش افتخار میکنم. بعضیاشون ملاقات کردم. من در یه مسافرتی که به باکو کردم سالها پیش، از اونجا به اتفاق دوستان تالشیمون که اومدم به طرف تالش شمالی، رفتیم همین لنکران و ماسالی و جای دیگه، و حتی رفتم خونه رئیس جمهوری که فرار کرده بود تو تالش، اونجا چایی خوردیم، بعد جای دیگه رفتیم. به هر حال جریان جالبی بود و من خیلی افتخار میکنم که تالش ها زندن، تالش ها فعالن، تالش ها سیاسی هن و خب حقشون هم هست. و اعتقاد دارم که این جنبش تالش ها جنبش به حقیه، جنبشیه که باید ادامه پیدا کنه و باید تالش ها در چارچوب اون جنبش پیش برن برای احقاق حقوق همه جانبه خودشون. من فکر کنم اگر نخجوان میتونه یک جمهوری خودمختار باشه، چرا تالش نه؟ تالش که تصادفاً خیلی بیشتر از نخجوان حق داره، هم گردن ایران و هم گردن منطقه، و در واقع طبیعی تره برای تالش یک جمهوری خودمختار بشه تا مثلا نخجوان. جمعیتش، جغرافیاش، تاریخش و هر جور که نگاه میکنی به تالش میبینی که استحقاق بسیار بالایی داره در این رابطه و حقش هست که زندگی خودش اداره کنه. خب از اون دیدگاه من به این جریان نگاه میکنم و طرفداری میکنم از جنبش تالش برای احقاق حقوق خودش. به همین دلیل هم فکر میکنم من این اواخر خیلی علاقمند شدم هرچی بیشتر در مورد تالش یاد بگیرم، وارد میدون خاص جایی که لازم بود بشم تا جایی که بتونم کمک کنم و ارتباط برقرار کنم و درک بهتری پیدا کنم از این وضعیت. تالش قدیمی ترین و اصیل ترین
قوم ایرانیه. ما تو ایران قومی قدیمی تر و اصیل تر از تالش نداریم. هر کی این ادعا رو که به نظر من ادعا نیست و واقعیت رو میخواد رد کنه بیاد بشینه بگه چرا. اصلا ایران از همون تالش شروع شد، همون کنار دریای به اصطلاح کاسپیان، حالا میگیم مازندران یا خزر، ولی اصلا قبل از این امپراتوری و قبل از این به اصطلاح کشور ایران تالش‌ها اونجا بودن که منشأ این جریان و این حرکت بودن. بنابراین تالش در واقع بنیانگذار ایرانه. تالش بنیانگذار ایرانه و من با افتخار اینو میگم. یک قومی اصیل، تاریخی و بنیانگذار اولین امپراتوری دنیا به نام ایران. از این دیدگاه است که میگم اگر یه جایی مثل نخجوان حق داره یک جمهوری خودمختار به اسم خودش داشته باشه، خب اون وقت تالش 10 برابرش بیشتر حق خواهد داشت. و من متاسفم که نه طرف ایران و نه طرف باکو توجه به این تاریخ ندارن، به این جغرافیا به اون معنا ندارن و به اون فرهنگ و تمدن ندارن. و از افتخارات ما باید باشه که زیباترین منطقه اون محوطه جغرافیایی اسمش تالش. و به هر حال من اینا میخواستم بگم من اعتقاد دارم که جنبش تالش به حق باید از این جنبش حمایت کرد. بنده میکنم، حمایت میکنم. من فکر میکنم که باید این جریان به اصطلاح تالش رو نه فقط هویتی که سیاسی جلو برد. هویتی خب ما زبان تالش رو داریم که میخوایم نگرش داریم، ما فرهنگش رو داریم، ما عرض کنم تاریخش رو داریم و از این حرفا. ولی بنده فکر کنم که اون خب جغرافیای اقتصادیش هم اونجا هست، ولی از نظر سیاسی متاسفانه در گذشته کمکاری شده. ولی باید این جریان به اصطلاح چیز بشه، جبران بشه. تالش‌ها باید هرچی بیشتر سیاسی فکر بکنن و هرچی بیشتر باید سیاسی عمل کنن. این سالهای اخیر من خیلی خوشحالم و با افتخار بگم که یک عده از بچه‌های خوب تالش در تالش طرف ایران و هم تالش اونور فعالیت‌های گسترده فرهنگی کردن در رابطه با زمان و تاریخ و هویتش و همه چیزش که بسیار بسیار مهم بوده و واقعا اسم تالش رو دوباره گذاشت روی میز برای دنیا، حداقل برای ایران و اون منطقه. ولی من فکر کنم که باید یواش یواش هرچی بیشتر این جریان تالش و این جنبش تالش رو سیاسی کرد و هیچ خجالتی نداره و ابایی هم نیست. فکر میکنم سوال 3 رو در صحبتی که همین الان تموم کردم در مورد دیدگاه من در مورد تالش توضیح دادم. خلاصه حرفم این بود که تالش در جمهوری آذربایجان هیچ معنایی نداره برای به اصطلاح این ارتباط. تالش شمال یعنی هیچ نه ارتباط تاریخی داره، نه عرض کنم که هویتی و نه سیاسی. و بنابراین تالش شمال باید خودش رو متمایز کنه و سرنوشت خودش رو خودش به دست بگیره در آذربایجان، در جمهوری آذربایجان. Ve teşekkür kardam. Canım Amir Ahmadi, az çoğuyla سخن بودم شما اشتا احساس یا نظر این سخنون و کلمه اون بارده به ما بابتن خواهش کردم. تالش
عشق من، روح من، جسم من، جان من، هویت من، افتخار من. ویچوک بوریس تالیشنسکی. آقای بوریس تالیشنسکی اولا خیلی بر من جالبه که فامیلیش تالیشنسکیه. خب این خودش یه افتخاریه برای بوریس که فامیلش تالشی داره توش، ماشاءالله. من متاسفانه بوریس رو ندیدم، البته توی یه دونه برنامه باش بودم ولی خودشون من ندیدم. امیدوارم یه روزی از نزدیک ملاقات بکنیم در یه جایی تو اروپا، بعد یه مقدار بیشتر با هم آشنا بشیم. ولی یه چیزی که میدونم اینه که خب ایشون واقعا یک خدمت بسیار بزرگی داره به مردم تالش در هر دو طرف میکنه. در واقع داره تالش رو همونجور که عرض کردم هرچی بیشتر سیاسی میکنه و اون تالش در واقع ایشون متولی تالش سیاسی الان هست. البته قبل از ایشون پیشکسوتانی بودن و خب من خوشبختم که بوریس داره اون به افتخار اون پیشکسوت ها داره این کار رو ادامه میده. تلویزیون تالش اینترنشنال یه نمونه از کارهاییه که بوریس داره میکنه و خب این جریان هزینه داره. تا یکی میدونم ایشون داره این هزینه رو متقبل میشه و این خودش یکی از افتخاراتیه که برای مردم تالش هست که یه انسانی به نام بوریس تالیشنسکی بخواد بیاد روی تالش، روی آینده تالش، روی سیاسی کردن تالش سرمایه گذاری کنه. تصادفاً تلویزیون خیلی خوبیه، چندین بار درش من ظاهر شدم و خیلی هم خوشبختم که داره خوب اداره میشه. امیدوارم هرچی بیشتر وسیع‌تر بزرگتر بشه و صدای تالش ها رو هرچی وسیع‌تر در دنیا به گوش مردم دنیا برسونه و من دارم میبینم که خوشبختانه این اتفاق خواهد افتاد در آینده نزدیک. اعلا. Çalışmağın Muhtarı Respublika. جمهوری خودمختار تالشمقان، کلمه این اسم منو خیلی به وجد میاره، برای اینکه من تصادفاً همینجور که عرض کردم با اینکه من تالشیم، تو تالش به دنیا آمدم، درس خوندم و با زبان و هویت و تاریخش و اینا یه مقدار آشنایی داشتم و دارم، اما این اون جنبش خودمختاری تالشمقان یک جنبه دیگری از تالش رو به من معرفی کرد که تا اون موقع در من نبود. این جنبه ای که تالش یه قومیه که زنده است، که یه قومیه که جاه طلبی خودگردانی و خودمختاری رو داره. این هوشنگ امیراحمدی. وقتی که کلمه هوشنگ امیراحمدی رو میشنوم به فکر خیلی چیزا میفتم. حقیقتش هوشنگ امیراحمدی یه تاریخ برای من، یعنی وقتی که میگم هوشنگ از همون بچگی توی تا وقتی که من یادم میاد که کوچیک بودم راه میرفتم تا الان، خب این بار این اسم جسمی بود که اینجا الان در مقابل شماست. به منم بگم من به این هوشنگ امیراحمدی واقعا بگم خودم افتخار میکنم. دلیلی هم که به خودم افتخار میکنم یکیش اینه که من عمیقاً تالشم، خیلی تالشم، زیادی تالشم. دوم خب ایرانیم، عمیقاً و ذاتاً ایرانیم و بعد و از همه مهمتر به عنوان یه ایرانی یه آدم سیاستمدار روشنفکر و یه آدم آکادمیک که در حد خودم خیلی موفق بودم و از اون مهمتر این توفیق رو عمدتاً از خودم دارم
یه انسان خود ساخته ای هستم. خیلی متشکرم. و خوص اعلا تشکر کردم پروفسور هوشنگ امیر احمدی کو این شما از تماشا کن کو که تو به بلحظه دم همراه ماندن این بشته تیوی پروگرام دیگه کردایونه شما نظر این کامنتون چشم کردم تو به اومه هفته خدا حافظ.